قیامتو یعنی از اون وقت شروع میشه. یعنی این چیزهایی که گفتن از نعیم و از جحیم و خوبیا و بدیا و احسانها و نعوذ بالله عذابها، اینا از کی شروع میشه؟ وقتی که تو قبر میذارنش؟ نه، از همون لحظه موتش، از همون لحظه شروع میشه. ولی روایت داره، روایت داره اگه آدم ظالمه، همین آبی که روش میریزن برای غسل آب جوش میشه برای اون، یعنی بدنش مثل که آب جوش روش میریزن میشه. اگه آدم خوب باشه نه. فرقی نداره بین خوب و بد. بله فبصرک الیوم حدید، یعنی حاد، یعنی تیز، یعنی انسان حواسش بعد از مرگ حواس قوی میشه، هم دیدش هم حسش